Welcome back to Sada-E Afghanistan. This week we have an amazing story to share with you guys. I got amazing feedback from last week's episode. The test. Thank you for everyone who sent kind words and kind messages. This week we have another amazing story in store for you guys. But before I introduce the clip, I just want to make mention that Sada-E Afghanistan's official merchandising partner is King Noor LA. So if you want to support young, talented Afghans, definitely rock one of their t-shirts or hoodies. The link to their store is in the description. So this week we have a great story. This week's story comes from Kamala Siddiqui, which in my opinion, she's one of Afghanistan's most successful entrepreneurs. She started an underground dressmaking business during the Taliban rule, during a time where no one could find work and poverty was crazy at that time, and let alone for women to find work. She started a business and employed about 100 women in her neighborhood, and there's a book written about her journey through this. It's called The Dressmaker of Khair, Khana. Check it out. I have a link to that in the description below if you guys want to buy the book. I highly recommend it. I read it in 12 hours and I was super, out of all the people I met with, I was so nervous meeting her because like after I read this book, I was like, she's such an incredible person. And it was such an inspiring story that she shared. So the clip starts off with her being recruited by the UN, and she had to go to Pakistan to take a training workshop. And it's a little tricky for women to travel during that time, and that's where the story begins basically. So let's just see what happens. اونجا رفتم بالاخره من رئیس دفتر شدم آدمی جریانه که کار خود ما رو داریم و امرای یون ابتدات کار خود شروع کنیم. یک ترینینگ شد، مرا گفتن که تو باید بری برای شاور به درس می کمیونیتی دیولپمنت پروگرام بوده که اون چیزا. دفعه اول امرای آرون جان برادرم رفتم، امی برادر خوردم که امرای همکاری میکرد. این محرم ما بود برا و دو خانم دیگه هم امرای ما بود. اونجا هیچ گپ نشد، پس آمدیم. بار دوم که شد ما هم یک کمک با جرأت شدم، گفتم ما محرمه چی کنیم دیگه، این بچه‌ام امتحانایش از به مکتب و اگه من ایره ببرم از امتحان مکتب میمانه. این دو خانم دیگه هم که امرای ما بود، اونا خانما کلان بودن دیگه، دخترشون برابر ما بود و یکی دیگهش امور رقم میچورسی نکرده بودن، خب مسد کلان بودن زیاد. خب ما بسیار خرد بودم. خب رفتیم یک موتر کاستر و طرف پاکستان روان هستیم، دمی پل چرخی که می رسیدیم. پیش از اینکه از نمی چی تیر شویم رفتیم تکتا میدادن به موترا. یک تکت اضافه‌ای من خریدم، گفتم که چیسته، گفت کی است تکتون؟ بدروغ از دلم گفتم زن بیادرم است. گفت نامش چیست؟ گفتم زبی. نام پدرش چیست؟ نام پدرم بهشون دادم، تکت به نام ما گرفت، ایشو کرد و پیسایشو دادیم رفتیم. اونجا که رفتیم بازی که من چوکی ریزه فرازو نکردم، این تکتا که از امرای خود گرفتم در جیبم بود. خب ما دیگه دم یک قسمت را هنوز پل چرخی نرسیدیم، بسیار خسته بودم، خام برده بودم. ما دم کلکین شیشتیم. دو خانم دیگه هم در پالی مشتگی است که یک دم امی دو نفر مردا در پشت مشته بود. من طرفشون در خوردم، گفتم ببخشید اگه امی طالبا بالا شد شما را گفت که امی محرم از یا کی است، من میگم که شما محرم هستین. گفت که اوکی. گفت صحیح. گفتم نام پدر من خوج عبدالخالق است، من کامل هستم، ای سیفور است یا فهیم است. نامای ماست، نامای پدرای زیارم. گفتم تو هم قبول محرم، ما محرمشون هستم و دیگه ای که بگو که میریم پاکستان فامیل باسن. گفت خو صحیح. من آرام سر خودم ماندم، خو کردم دیگه. من نمیفهمیدم که طالبا که می بالا میشن دمی موتر و بسیار یک چی مت قار و غضب. نفر اول میگه محرم تو کیست؟ میگه فلانیست. کسی به محرم اینجا نیست؟ میگه نه. اما تو میای نوبت این مردکه دم پشت سر جام میمونه و از ترس دیگه ایران میمونه که اگه ایره که بگویا خب میگه که نه یا نیستن کتما. نمی سر از دو خانم میرسم کارای میگه محرم شما کیست؟ میگه ای گفت که پشت سر. تا که می پشت سر گفت عالم خواستم که این نفر از پشت سر میگه که نه من نیستم. یک دم مذهب بیدار شدم. من گفتم که گفت که زود بهم پشتو دو زد. گفت این زنای بد اخلاق پایین کنین از موتر. گفت اینا کل از یا به بد اخلاقی میرن در پشاور. گفت یار پایین کنین، موتر دار بتین، یار بشانین در موتر پل چرخی ببرین دیگه موتر بره پشاور. خب بسیار وحشتناک بودی. من از خواب بیدار شدم. من بسیار از خردی با جرأت بودم. من گفتم میفهمین او پشتو گپ میزد، من فارسی. من گفتم که مشکل خودت چی است؟ من دروغ گفتم دیگه چی کردیم؟ گفتم من برات میگم که محرم ما برادرم است، برادرم بود، تکتا را بر من خرید، بکس ما در خانه فراموشم شده، او رو ما پس روان کردیم پشت بکس خود. من از ترس گفتیم که اینی محرم است، از ترس تو اگه تو مرا به این جرم بندی میکنی ما امرایت میرم. طالب برشم یکم گپ زدم، گفتم تو اگه مرا به این جرم بندی میکنی، گفتم ما امرایت میرم. ولی اینی گپ است که بکس ما فراموشم شده، برادرم پشت بکس رفته، این خاله است ما میریم پشاور و
گفتم اینی بر ما تکتام خرید. گفتم اگه باور نداری، گفت چی ثبوت داری؟ خدایی همین کاغذم میکشم، همین کاغذ این دست من کش کرد بسیار برخدایی. گفت بگو نامش چیست؟ گفتم نامش زبیسته. گفت نام پدرش؟ گفتم خواجه عبدالخالق. طرف مسا کرد گفت اگه می تکت نمی بود، گفت اینه میاله و طرف از این دو خانم سعی میکنم یا زوف کردن اردوشون افتیدن تو و اینا نفس نمیکشن، اردوش دیگه زوف است. هم کارای من و من دیگه تو گپ میزنم که تو بر میال واره ایج نمی ترسشم نیستم. گفت این ورق خان گفت که موتر گفت به خدا گفت این نمی بود و ما سر گپت اعتبار کردیم. گفت این میال زندان برده دم زندان. گفت شما اونجا گفت که میمردین. میفهمی؟ گفتم کاش که من دیگه برش مت چی میگم، من اوزا ما زبان بازی دارم. من میگم کاش که تو هم نفرای بد اخلاق کردیم، نفرای خوب اینم هر وقت فرق کرده بتونی شما موفق میشین. طرف من بعد سعی کرد رفت این چیز آله این زنا بیدار شدن. آله ما افتیدیم دیگه، کس نیست که دیگه مرا چی. برای یک چند دقیقه نفس میکشم باز پس سر حال شدم. یعنی از یک برآمدیم من خنده کردم، هیچ تشویش نکنین، حال دیگه ما رو طالبان نمیگیرن دیگه. همه رفتیم و درس و پس آمدیم. Thank you for watching this week's episode. If you really enjoyed it, please subscribe to the channel. There will be more stories to come in the future. If you didn't enjoy it, I'm pretty sure you're that Talib on the bus. If you watch these stories together as a family, make sure you take a picture of your family watching it and tweet hashtag Sada-E-Afghanistan. Pictures will be at the end of next week's episode. Make sure to share with all your friends and family and stay tuned for next week, next Wednesday, for the next amazing story.